توبره پدر رو عباس برداشته بود، چادر مادر رو هاجر و کیسه ای از تکه پاره های به هم دوخته را همراه. دو برادر دوش به دوش هم می رفتند و خواهرشان به دنبال می رفتند تا به دشت پا بگذارند. علفه بود، ماه نوروز، آفتاب دیگه سرد نبود، می شد به اون دل بست. زمین دیگه کف پاها رو نمی گزید. چهره ها دیگه کدر نبودند، یا دست کم چندان که پیشتر کدر نبودند. آسمان فراخ بود، آسمان دیگر آن تنگی و کوتاهی رو نداشت. روزها بازتر بودند، دشت و بیابان گشاده تر می نمودند. و این همه در دل فرزندان سروج واتاب و جای خود رو داشتند. دلها روشنتر بود، بازتاب زلالی بهار. پاها بی بیم نه، کم بیمتر می رفتند. سرها باد داشت، بهار و جوانی. باد مست بهار در کله های خام، حلقه چشم ها هم آمده و تنگ و منتظر نمی نمودند. چشم ها بازتر، روشنتر، براقتر. بازی شوخ بهارانه در آهوی چشم ها، بازی شوخ آهوان در بهار دشت. فرزندان سلوچ دست کم برای دمی به خشم و طعنه و نیش زبان با هم رفتار نکردند. مهربان اگر نبودند، اگر نمی توانستند که باشند، دشمن هم نبودند. بیزار به کار نمی رفتند، نه فقط اجبار، که شوقی هم پاهاشان را پیش می برد. دلهاشان از چیزی نو به شوق بود، گذار از سیاهی. این شگفته ترین حالتی بود که می شد در رفتار ایشان دید. با روی فرو ریخته زمستان زیر قدم ها غبار می شد.